کتاب صوتی رفرم اجتماعی یا انقلاب نوشته روزا لوکزامبورگ، قسمت 5، صفحه 22 تا 26. بخش اول، بند 2، انطباق سرمایه‌داری. یعنی کالاهای خود را در خارج از کشور به بهایی بسیار ارزانتر از کشور خویش می فروشند و نتیجه آن تشدید رقابت در بازار خارج از کشور و بیشتر شدن هرج و مرج در بازار جهانی می باشد. یعنی درست مخالف چیزی است که قصد نیل به آن وجود داشته است. نمونه‌ای برای موضوع ماجرای صنایع بین‌المللی قند و شکر است. و بالاخره تشکیلات کارفرمایان به عنوان یک شکل ظاهری شیوه تولید سرمایه‌داری می‌تواند به منزله یک دوران گذار و مرحله مشخصی از تکامل سرمایه‌داری تلقی گردد. عملاً در تحلیل نهایی کارتل‌ها در واقع وسیله‌ای در خدمت شیوه تولید سرمایه‌داری هستند تا سقوط مرگبار نرخ سود را در یکایک رشته‌های تولیدی متوقف سازند. و اما متدهایی که کارتل‌ها در راه این هدف مورد استفاده قرار می‌دهند کدامند؟ این در اصل چیزی سوای راکت ساختن بخشی از سرمایه انباشته شده نیست. یعنی همان متدی که در بحران‌ها به صورت دیگری به کار برده می‌شود. البته این دارو به همان اندازه با خود بیماری تفاوت دارد که دو تخم مرغ با هم تفاوت دارند و این می‌تواند فقط برای مدت محدودی به عنوان راه حل کم ضررتری مطرح باشد. چنانچه با توسعه بازار جهانی به آخرین حد اشباع آن بر اثر رقابت کشورهای سرمایه‌داری بازار فروش رو به محدود شدن نماید، بدیهی است که فرارسیدن دیر یا زود چنین لحظه‌ای را نمی‌توان منکر شد. آن وقت بخشی از سرمایه که اجباراً راکد مانده است آنچنان حجمی پیدا خواهد کرد که به جای دارو تبدیل به بیماری خواهد شد و سرمایه‌ای که تاکنون به وسیله تشکیلات سرمایه‌داران به شدت ادغام شده است باز به صورت خصوصی در خواهد آمد. با کم شدن ثروت هر قسمت از سرمایه خصوصی ترجیح می‌دهد که برای یافتن بازار فروش کوچکی رأساً اقدام نماید. آن وقت تشکیلات مجبور است مثل حباب صابونی متلاشی شوند و بار دیگر میدان را برای رقابت آزادی که شکل فعالتری را دارا می باشد خالی کند. بنابراین در مجموع کارتل‌ها نیز همانند اعتبار به عنوان مراحل مشخصی از تکامل پدیدار می شوند و در تحلیل نهایی هرج و مرج دنیای سرمایه‌داری را باز هم بیشتر می کنند و بیانگر نسج بخشنده تمام تضاد درونی آن می باشند. کارتل‌ها تضاد میان شیوه تولید و شیوه مبادله را به این ترتیب تشدید می دهند که مبارزه میان تولید کنندگان و مصرف کنندگان را همانطور که ما این موضوع را مخصوصاً در ممالک متحده آمریکا ملاحظه می کنیم به نقطه اوج آن می رسانند. و علاوه بر این با قرار دادن کارگران در مقابل خشن‌ترین شکل سلطه سرمایه سازماندهی شده و افزایش بیش از حد اختلاف میان سرمایه و کار، تضاد میان شیوه تولید و شیوه تملک را تشدید می‌بخشند. و بالاخره کارتل‌ها تضاد میان خصلت بین‌المللی اقتصاد جهانی سرمایه‌داری و خصلت ملی دولت سرمایه‌داری را به این ترتیب بیشتر می کنند که یک جنگ گمرکی عمومی را به عنوان پدیده جنینی به همراه می آورند و به این جهت اختلافات میان یکایک دولت‌های سرمایه‌داری را به بالاترین نقطه آن می رسانند. تأثیر مستقیم و کاملا انقلابی کارتل‌ها بر روی تمرکز تولید، تکامل تکنیکی و غیره نیز بر این خواص اضافه می شود. به این ترتیب
کارتل‌ها و تراست‌ها در تأثیر قطعی خود بر روی اقتصاد سرمایه‌داری نه تنها به عنوان هیچگونه وسیله انطباقی که بتواند تضاد سرمایه‌داری را از میان برد نمودار نمی‌شود، بلکه اتفاقاً یکی از وسایلی می‌شود که اقتصاد سرمایه‌داری برای گسترش هرج و مرج خود، برای به پایان رساندن دوران بارداری تضادی که در بطن خود حمل می‌کند و برای تسریع در اضمحلال و نابودی خود آفریده است. تازه اگر موضوع اعتبار کارتل‌ها و امثال آن هرج و مرج اقتصاد سرمایه‌داری را برطرف نسازند، چگونه بوده است که ما در طول 2 دهه یعنی از سال 1873 تا به حال هیچ بحران عمومی تجارتی نداشتیم؟ آیا این نشانه آن نیست که شیوه تولید سرمایه‌داری لااقل در موضوع اصلی واقعاً خود را با احتیاجات جامعه منطبق ساخته است و تجزیه و تحلیلی را که مارکس کرده کهنه و منسوخ ساخته است؟ جواب این سوال به قرار زیر است. در سال 1900 هنوز دیری از آن زمان که برنشتاین تئوری بحران مارکس را در سال 1898 مطرود قلمداد کرده بود نگذشته بود که یک بحران شدید عمومی رخ داد و 7 سال بعد 1907 بحران تازه‌ای از ممالک متحده آمریکا شروع شد و به تمام جهان سرایت کرد. به این ترتیب به وسیله حقایق گویایی بر تئوری انطباق سرمایه‌داری نیز خط بطلان کشیده شد و به موازات آن همچنین ثابت شد که کسانی که تئوری بحران مارکس را فقط به آن علت که ظاهراً در 2 نوبت ورشکستگی درست از آب در نیامده بود مطروح شمرده بودند. هسته مرکزی این تئوری را با یک جزء بی اهمیت از شکل خارجی آن، یعنی با یک دوره تناوب 10 ساله عوضی گرفتند. البته قانون‌بندی گردش دورانی سرمایه‌داری صنعتی مدرن به صورت یک دوره 10 ساله به وسیله مارکس و انگلس در سالهای 60 و 70 یک تایید ساده از حقایقی بود که به نوبه خود بر اساس یک قانون طبیعی بنا نشده، بلکه متکی به یک ردیف از موقعیت‌های تاریخی مشخصی بود که با بست جهشی حوزه تأثیر سرمایه‌داری جوان رابطه داشت. در عمل بحران سال 1825 نتیجه به جریان انداختن ثروت بزرگی برای ساختمان راه‌ها، کانال‌ها و کارهای گازی بود که در دهه قبل به بهترین وجه در انگلستان صورت گرفته بود، به همان ترتیب که خود بحران مهم در آنجا اتفاق افتاده بود. به همین منوال بحران متعاقب آن در سالهای 1836 تا 1839 به علت بنیانگذاری عظیم وسایط نقلیه بود. بحران 1847 همانطور که همه می‌دانیم به علت تأسیس پرآب و تاب راه آهن انگلستان به وجود آمد. در فاصله 1844 تا 1847 یعنی در مدت 3 سال مجلس انگلستان امتیاز ساختن راه آهن‌های جدیدی را به مبلغ 1.5 میلیارد تالر تصویب کرد.